لم لم لم، چه خبر بچه‌ها؟ یه قسمت دیگه از آموزش آهنگسازی خوش اومدید. تو این قسمت که جزء بیسیک آهنگسازی هم حساب میشه، میخوایم با هم Vst و پلاگین نصب کنیم. کلا نصبشون یه جوره همسانه و خیلی هم ساده است. من بهتون یاد بدم و حالا شاید دو سه قسمت دیگه هم از بیسیک آهنگسازی بریم جلو و بعد وارد خود FL استودیو بشیم. چه از تو کانال یوتیوب از فهرست‌های پخش برید ویدیوهای مورد علاقتون رو ببینید. خب بچه‌ها، برای دسترسی کامل به ویدیوهای من فقط کافیه تو گوگل سرچ کنید گیمر منتقد، بعد این قسمت آپارات بیخیال شید و این قسمت که مال یوتیوب باز بشه. وقتی این قسمت رو باز کنید میاید به این بخش هدایت میشید و از اینجا باید فهرست های پخش رو انتخاب کنید و بیاید این قسمت و از اون پلیلیستی که دوست دارید، اون ویدیوهایی که دوست دارید ببینید. یه سری برنامه طنز هست، یه سری گیم پلی، یه سری آموزش بازی سازی و انیمیشن سازی و آموزش آهنگ سازی. اگه از این سبک ویدیوهایی که گفتم خوشتون میاد میتونید بیاید از این قسمت ببینید و واسه اینکه از من حمایت کنید میتونید همین بالا سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و این زنگوله رو فعال کنید و گزینه همه رو انتخاب کنید. یادتون باشه قبل از اینکه سابسکرایب کنید باید وارد اکانت گوگلتون بشید. دمتون گرم. خب بچه‌ها، Vst ها به 4 بخش تقسیم میشن. یکی Vst های DLL هست، یکی Vst هایی که نصب میشه، یکی Vst های تحت تکته و اون یکی Vst هم که Vst حساب نمیشه درام ها هستن که اینا رو حالا ما میایم نصب میکنیم. خب همونطور که اینجا میبینید اینجا یه پوشه من دارم به اسم DLL. اینجا توش یه سری Vst دارم. خب اول از همه میتونم بیام تو FL استودیو از add more پلاگین رو بزنم. اینجا من جا پلاگین رو بزنم و از اینجا اون پوشه رو که توش vsti.dl است رو از اینجا بهش معرفی کنم. این یه راهشه انجام میشه. بعد اوکی میز. الان این پوشه اینجا اضافه شد و وقتی که من از اینجا فایند پلاگین رو بزنم شروع میکنه به جستجو کردن. مطمئن بشید که تیکش رو زده باشید. خب بچه‌ها، بعد که تمام بشه میایید پایین میبینید که همه Vst ها رو براتون پیدا کرده. تیکش از این گوشه میزنید، ستارهش رو روشن میکنید، براتون اضافه میشه. یه راه دیگه هم داره بچه‌ها، اونم اینه که همه اینا رو کپی کنید. اگه با این روش براتون درست شد که شد، اگه نشد همه اینا رو کپی کنید، بیاید تو درایو C پروگرام فایل، بیاید تو ایمیج لاین FL استودیو 20 پلاگین Vst و اونجا کپی کنید تو این پوشه. اگه این پوشه Vst نبود، چون من خودم این FL استودیو جدید رو که نصب کردم این پوشه Vst نبود، دستی اضافه کردم. اینجور راحت دستی اضافه کنید و توش بریزید. خب بریم سراغ Vst های دوم. یه سری Vst داریم که شما وقتی میخرید با فرمت ویو MP3 یا فایل های صوتیه که شامل کیک و کلپ و حتی اینا میشه. اینا رو چجوری نصب کنیم؟ یه پوشه کامل درست کنید به اسم درام یا هر چی که دوست دارید، توش همه فایل هایی که اینجوریه بریزید، بعد بیاید اون پوشه رو بگیرید برید تو FL استودیو و بکشید به این قسمت. به این قسمت که بکشید اضافه میشه. ببینید اینجا من درام رو دارم، خیلی راحت میتونم استفاده کنم. خب اینم از درام ها. یه نوع دیگه Vst داریم که یه ستاپ داره، اپلیکیشنه و باید نصبش کنید. روش دابل کلیک میکنید، نکست. حالا من چون یه بار نصب کردم اینجا فقط یه اینستال میده و تمام، ولی شما باید محل نصبشو بذارید روی این آدرس. ببینید درایو C پروگرام فایل ایمیج لاین FL استودیو 20 پلاگین Vst تو این قسمت بذارید، راحت تر کارتون. یا یه پوشه روی درایو دیگه که پاک نشه بسازید و کل Vst هاتون اونجا نصب کنید تا دیگه اگه ویندوز هم عوض کردید مشکلی نداشته باشید. اما یه Vst دیگه، البته Vst که نیست، Vst خانه کانتکت اسمشو احتمالا شنیده باشید. کانتکت مثل یه پلیر، یعنی اگه کم پلیر میاد تمام فرمت های صوتی رو تصویری رو میشناسه باز میکنه، کانتکت میاد فقط اون فایل هایی که مخصوص خودشن، مخصوص حالا آهنگ سازیان شناسایی میکنه و باز میکنه. خب واسه نصب کانتکت خب آموزشش
هست تو اینترنت، اینجا میریم نصبش خیلی آسونه. حالا یه فایل هلپ هم داره. نسخه‌ای که من استفاده میکنم 603 هست، آموزش نصب هم هست از سایت بیتستان. خب اینو تو گوگل بگردید پیدا. بعد که کانتکت رو نصب کردید تو همون پوشه ای که گفتم، بعد از اینجا ادش کردید مثلا اون VSTI DLL که اینجا الان من کانتکت رو دارم، از اینجا روی پلاس که بزنید کانتکت اینجا قابل دسترسه و اینجا یه بخش لایبرری داره، یه بخش فایلز داره. یه سری از این VSTI که شما میخرید واسه کانتکت مثل یه جور کتابخونه، مثل یه لایبرری اضافه میشه اینجا. میتونید از اینجا روی منجا لایبرری بزنید و از اینجا اد لایبرری کنید. مثلا کانتکت اینجا یه سری ببینید نوشته اد لایبرری فایلز، اون VSTI که اد لایبرری اینجا داره. وقتی شما مثلا روی این بزنید و اوکی کنید میگه موفق بود و من یه لایبرری پیدا کردم، دفعه بعدی که فلو ریستارت کنی میاد بالا برات. خب و یه نوع دیگه داریم که لایبرری نیست، باید از بخش فایلز بازشون کنیم. پس میایم تو اون قسمتی که اونا رو داریم روی اون VST کلیک میکنیم. معمولا بچه‌ها یا تو پوشه روش که کلیک کنید معمولا این پایین یه سری فایل میاد اینجا. اگه نیومد این فایلا یا تو پوشه اینسترومنت یا تو پوشه سامپل. بعضی VST هم هستن که اصلا مثل این روش کلیک میکنی چند تا پوشه اینجا میاد، تو از همین بالا باید زیر مجموعه‌اش رو باز کنی، بزنی اینسترومنت. بعد این باز یه سری بخش دیگه داره، آرک داره، بیس داره، بلز داره، براس داره، کور داره، افکس داره، گیتار داره، هیت داره. رو اینا که بزنی باز اون صداها میاد. ببینید کافی اون صدا رو از اینجا بگیری بکشی اینجا یا روش دابل کلیک کنی و اون اضافه میشه و میتونی باهاش کار کنی. خب بچه‌ها اینم از این قسمت. امیدوارم حال کرده باشید. کانال یوتیوب سابسکرایب کنید بچه‌ها، چون قراره حالا ما آموزش آهنگسازی و انیمیشن سازی و بازسازی بذارم. حتما سابسکرایب کنید. بعد تو قسمت‌های آینده میام براتون VSTI خوبی که میتونیم واسه سبک‌های مختلف، مثلا چه VSTI رو میتونیم واسه سبک رپ انتخاب کنیم، چه VSTI رو میتونیم واسه پاپ، واسه راک، واسه آهنگسازی و فیلم و بازی بهتون خلاصه یه سری VSTI خوب معرفی میکنم که طول این مسیری که دارید میرید خیلی به دردتون میخوره. و همین بچه‌ها کانال تلگرامم و با صفحه اینستاگرامم حتما دنبال کنید. یه سری نمونه کارم اونجا میذارم بعضی وقتا. و تا قسمت بعدی